سلام، من مستر وارکرافت هستم. کسی که تقریبا داره یه 5 سالی تامنیل میسازه. تامنیل های ماینکرفت، تامنیل های فنف، تامنیل های هر بازی که فکرشو میکنه. از مبتدی شروع کردم تا میشه گفت خوب، یه تامنیل میکره خوب. توی این ویدیو اومدم اتون یاد بدم چطوری با مود NPC Mod و چند مود دیگه تو ماینکرفت تامنیل ماینکرفتی بسازیم. پس بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. خیلی خوب دوستان، خوش اومدیم به بخش عملی کار، یعنی اینکه وارد ماینکرفت بشیم. قبل اینکه بریم تامنیل یاد بدیم، بگم که شما نیاز دارین به نسخه 1.21 ماینکرفت و فبریک هم باید باشه و بعدش شما نیاز دارین به چند تا مود که مودا رو توی دیسکریپشن میذارم. شما باید همین 1.21 نصبش کنین و همشون هم روی فبریک. مودا رو توی دیسکریپشن براتون میذارم، آره، تا دانلودش کنین و بتونین یه چیز خفن بزنین، یه مثلا یه تامنیل خفن. یه چیز دیگه هم که شما نیاز دارین شیدر پک که شیدر پک کامپلیمنتری 472 به نظرم بهترین گزینه است. حتما اینو استفاده کنین، این عالیه و خیلی خوبه. خب در مرحله اول ما یه ورد جدید میسازیم، اسمش رو میذاریم NPC Mod تامنیل که نمیخواد من همین کافیه. مودش رو میذاریم روی کریتیو، دیفیکالتی روی پیسفول، چیت آن باشه. توی ورد اینو میذاریم سوپر فلت، اینو آف میکنیم، میریم توی ورد، میریم توی گیم رولز دیگه. اینجا مابا رید آف، اینم آف میکنیم و اینا رو همه رو آف کنیم و این کافیه. ما ورد رو کریت میکنیم. همونطور که میبینین الان من هیچ شیدری ندارم و کاملا ورد خشکی دارم، ولی الان من چیکار میکنم؟ میام توی قسمت شیدر رو آن میکنم. همینجور که میبینید شیدر من آنه و میبینید چقدر خوشگل شده، چقدر ماینکرفتم زیبا شده و آره دایی. خب در مرحله اول شما باید یاد بگیرید چطوری از NPC Mod استفاده کنید. پس اینوانتوری رو باز میکنید، اینجا یه گزینه چپ و راست و ایناست. شما میزنید روی پیج دوم، یعنی صفحه راست. آره صفحه راست اشتباه نگفته بشه. اینو برمیدارید، فقط این NPC Mod اینو که برداشتین اینجا کلیک راست میکنید. اینجا اسمتونه که من پیشنهاد نمیکنم اسم براش رو داریم، همین دستی رو داریم بهتره. یکیش اسکینه که میتونی اینجا فولدر اسکین رو باید کنین، چند تا اسکین بزنین، بعدش بیاین بیرون دوباره بیاین تا لود بشه. من اسکین خودم استفاده میکنم. بخواین تایپ پلیرتون یعنی دستاش اصلا گنده نباشه، همجوری بده، من کوچیکش میکنم، اسلیمش میکنم. اینجا میتونه هر موبی انتخاب کنیم، مثلا الی میشه، یا بعد میخوایم دوباره پلیر رو انتخاب کنیم، بعد بیایم توی قسمت پیا و پلیر رو انتخاب کنیم یا دوباره اینجا میتونیم ما رو بچرخونیم، حتی میتونیم زاویه های دیگه بچرخونیم. اینجا دمیج خوردشه اینجوری میشینه و اینجا سایزشه که ما مثلا 6 بعد میتونیم 5 4. الان من چیزمو آوردم، کاراکترمو
میخوام اینجا یه درخت چیز کنم، زبون گرفتم، یه درخت رشد بدم، رشد. آره و من یه چیزی میخوام بهش بدم، میخوام بهش یه سورد. اینجا که سورد رو میگیرید توی دستتون، با این ابزار روش کلیک راست میکنین، یعنی توی ایونتوری این دست راسته، این دست چپه، یعنی دست چپش که میدم همونطور دست راسته شدم. اینجا میتونیم دوباره بزنیم روی اینو میزنم بدم و اینجوری کاراکترش که ما الان یه آیتم داره. و اینجا شما برای رندرگیری نیاز به دارین که اف و وی تون رو بزنین روی سی، چون اینجوری خیلی بهتر میشه. و مثلا اینجا رندرتون رو میگیره. قبل رندرگیری من میخوام شیدر ستینگ رو بهتون بگم. این که روی خودشه، میام توی اسکای اینا رو کپی کنین، بعد اینا رو کپی کنین، این مهمه. و دیگه چی رو کپی میکنین؟ میام توی ورد اینا رو کپی کنین. حالا اینا من زیاد فرقی ندارم، میام توی ادسلاین ستینگ اینا رو کپی کنین و دیگه توی لایتینگ اینا رو کپی کنید. اوورول لایت ستینگ اینا رو کپی کنید. داشت فال البته اینا هم کپی کنین. کنم کل ستینگ من این بود، ولی اینا هم کپی کنین. در جمع هرچی میتونین هم کپی کنین، مثلا این هم کپی کنین. در جمع من اگه بتونم ستینگ ماینکرفت شیدر هم براتون میذارم که بتونین راحت استفاده کنین. و این از اسکین ما میخوایم شما شیفت رو میگیرید، F1 رو میزنید، F رو میتونم از روی سی باشه بچه. F7 رو میزنید، اینو میذاری روی 4، شیفت رو نگه داریم و اسکرین شات رو بگیرید. همینجوری شیفت رو نگه داریم تا تموم بشه. توی این قسمت ما نیاز به برنامه فتوشاپ داریم، پس فتوشاپ باز میکنیم. یعنی اگه ندارین میتونید از سایت ساخت 98 دانلودش کنیم، خیلی راحت. ولی اگه دارین که نیاز نیست، میتونین بازش کنین. این ستینگ رو کپی کنین بچه ها. این ستینگ رو کپی کنین بچه ها. این ستینگ خیلی مهمه، خیلی چیز مهمیه، حتما اینو کپی کنین. خب حالا ما اینجا ویندوز آ رو میزنیم، اینجا سرچ میکنیم درصد اپدیت و درصد. اینجا ما پوشه ماینکرفت رو باز میکنیم، میایم توی اسکرین شات و این اسکرین هایی که ما گرفتیم چقدر خوشگل و زیباست. بک‌گراندش هم خودش حذف کرده، فقط یکم نیاز به تنظیم و نور و اینا داره. ما اول بک‌گراند و حالا هرچی بهش میگن و میاریم، اد میدیم، بزرگش میکنیم. اینجا کنترل شیفت میزنیم. اینجا بخش مهمه بچه ها. ما اینجا یکم رنگ و نورش رو چی شد. حالا وقتیشه که واسه زیر پای کاراکتر ها سایه بذاریم. واسه
یه دایره شبیه بیز مانند سئولی اینا درست میکنیم. مثلا انگار دیدیم مثلا سئولی مانند، مثلا چطور بگم نمیدونم چیده به ذهنم نمیستم چطوری توصیفش کنم. همچه سایه های کوچولوی درش درست میکنیم. پاتیستشون رو همیشه میزنیم روی پنج. حالا من زیاد با شیدر تامنیل نمیسازم، ولی خب شما میتونید استفاده کنید. من اینجا یه پارتیکل یه چیزی دارم استفاده ازش میکنم. خیلی ممنون که ویدیو دیدید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیوهای بعدی.